بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 851 که عبارت از یورینری ترک انفکشن می باشه خدمت ام مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض 51 ساله می باشه نزد شما به امرجنسی رو مراجعه میکنه همراه با دردهای بدنی لفت لور کوادرانت از 4 ساعت به این طرف. شدت درد از 10-9 می باشه. درد به صورت دوامدار بوده به فلنک چپ انتشار می داشته باشه. همراه با حرکات و تقوت و همچنان همراه با ادرار کدام تغییر نمی کنه. همچنان مریض از تب، قیاد و همت یوریا همشاکی می باشه. مریض سابقه recurrent urinary tract infection حکایه می کنه. تکلیف آخر مریض تقریبا 20 روز قبل بوده که در او وقت مریض توسط سپروفلاکسیسین تداوی می گردد. تی نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقه دیابتیس، هایپرتنشن و انیمیا می داشته باشه. از نقطه نظر سرجیکال هیستوری انریمارکبل ادویه که مریض استفاده میکنه شامل لیزینوپریل، مولتی ویتامین و اسپرین می باشه. از نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص میان سال می باشه در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین مریض تو مریض 101 دیگری فارنهایت یعنی بلند می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن مریض در لفت لور کوادرانت تندرنس می داشته باشه. همچنان لفت کاستا ورتیبرال انگل تندرنس می داشته باشه. بقیه معاینات فیزیکی نزد مریض انریمارکبل می باشه. از نقطه نظر معاینات لابراتوری در سی بی سی مریض یک لوکوسیتوس 13.7 انیمیا، هموگلوبین مریض 10.5 و هماتوکریتش 32.9 می باشه. همچنان در بی ام پی مریض های 9 گپ متابولیک اسیدوسیس می داشته باشه. در یورین انالیسیس نایتریت و همچنان لوکوسایت استریس مثبت می باشه که دلالت به یورینری ترک انفکشن می کنه. چست اکسری مریض انریمارکبل بوده در تشخیص شما کمک نمی کنه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان یورینری ترک انفکشن به خاطر که مریض فیور، لوکوسیتوسیس و لفت لور کوادرانت تندرنس می داشته باشه. همچنان انکنترول دیابتیس و مایکروسیتیک انیمیا هم در جمله تشخیص شامل می گرده. مریض به شفاخانه بستر می کنن همراه با نوموسلین 100 ml در 1 ساعت تداوی مریض شروع می گرده. همچنان نزد مریض بلد و یورین کلچر فرستاده میشه. انتیبیوتیک سفتراکسان نزد مریض چالان می گرده. یورولوژی و انفکشن دیزیز کانسلتیشن در نزد مریض گرفته میشه. دیپ ون ترومبوسیس پروفلاکسیس نزد مریض هم توصیه می گرده. همچنان نزد مریض کت اسکن ابدومن صورت میره. اگر شما توجه کنین گرده طرف چپ تا یک اندازه بزرگتر بوده و هایدرونفروسیس به وضاحت دیده شده میتونه. همچنان پرینفریتیک استراندینگ دیده شده که دلالت به انفکشن و یا پیولونفرایتس میکنه. همچنان در اینجا به بسیار وضاحت شما هایدرونفروس دیده میتونین.
یورولوژی کانسلتیشن نزد مریض گرفته میشه، تشخیصشان لفت پیلونفرایتس، هایدرونفروسیس، سپسیس و UTI می باشه. مریض NPO قرار میتن آماده سیستاسکوپی و لفت یوریترال استنس می سازن. همچنان مریضه به خاطر که فشار خونش تا اندازه پایین می باشه به سرویس انتنسیو کیر یونت بستر می کنن. روز بعدی نزد مریض لف یوریترال استنت گذاشته میشه. یک مقدار ادرار مکدر توسط استنت بیرون میشه که تشخیص پایونفروس پیلونفرایت تایید میکنه. همراه با انتیبیوتیک، آیوی فلوید و استنت وضع مریض بیبود حاصل کرده. انتیبیوتیک مریض به اورال تبدیل شده. به 2 هفته انتیبیوتیک مریض ادامه میدن. همچنان مریض 2 هفته بعد به کلینیک اپاینتمنت برای فالو آپ میدهند. هایی را که دکتر جوان ما درباره یورینری ترک انفکشن برای ما جمع آوری کرده قرار زائل می باشه. یورینری ترک انفکشن سبب عمده موربیدیتی و مراجعه مریضانه بر شفاخانه ها در ایالات متحده امریکا تشکیل میده. در یک مطالعه نشان میده که در امریکا در حدود 50% خانم ها در یک مرحله از زندگی خود همراه با یورینری ترک انفکشن تداوی میگردند. البته مصارف سالانه یورینری ترک انفکشن در ایالات متحده امریکا بیشتر از $1 بیلیون سالانه می باشه. اکیوت urinary tract infection معمولاً به 2 کلاس عمده upper urinary tract infection که شامل معوف شدن گرده ها می باشه و lower urinary tract infection که شامل cystitis، urethritis و prostatitis می باشه. acute and complicated cystitis بیشتر در خانم های جوانی که sexually active می باشه دیده میشه. از نقطه نظر اتیولوژی و ریسک فاکتور معمولاً سکشوال اکتیویتی، استعمال دیافرام و اسپرماسایت می باشه. البته در نزد خانم های جوان acute uncomplicated cystitis ایجاب اگریسیو دیاگنوستیک ورکاب نمی کنه. از نقطه نظر مایکروبیولوژی اسباب acute uncomplicated cystitis در حدود 70 تا 85% واقعات اشریشیا کولی می باشه. در حدود 5 تا 20% واقعات عامل مرضی استافیلوکوکوس ساپروفیتیکوس می باشه. در حدود 5 تا 12% واقعات میتونه که انتروباکتریاسه که شامل کلپسیلا و پروتیوس می باشه باعث acute uncomplicated cystitis گردد. از نقطه نظر سریریات در مریضای acute uncomplicated cystitis معمولا مریضا همراه با دیستیوریا، سوپراپیوبیک پین و هیماتیوریا نزد شما مراجعه میکنه. تب بالاتر از 38 دیگری سانتیگراد، فلانگ پین، کاستو، ورتبرال پین و تندرنس که همراه با ناژیا و وامیتینگ می باشه دلالت به اپر یورینری ترک انفکشن می کنه. تشخیص acute uncomplicated cystitis based on history و physical examination صورت میره. معمولا در نزد مریضا تب بلند بوده، سوپرا پیوبیک ابدومینال پین و تندرنس می داشته باشند. همچنان در نزد ازی مریضا کاستو ورتبرال انگل تندرنس و پلویک اگزامینیشن فوق العاده مهم می باشه. همچنان سابقه sexual transmitted disease و new sexual partner و همچنان urethral symptom و gradual onset نزد مریضا دیده شده میتونه. اوصاف تشخیصی در مریضای acute uncomplicated cystitis clinical diagnosis یعنی دیستیوریا و موجودیت trace leukocyte و nitrate می باشه. همچنان در نزد ازی مریضا موجودیت دیستیوریا و همچنان عدم وجنال دیسچارجز برای تشخیص شما کمک میکنه. گایدلاین
برای تداوی مریضای اکیوت سیستایتس امپریک انتیبیوتیک توصیه می کنند. برای تشخیص مریضای اکیوت انکامپلیکیت سیستایتس یورین دیپستیک لوکوسایت استریس در حدود 75 تا 90% سنسیتیویتی و 95% اسپسیفیسیتی می داشته باشه. همچنان نایتریت در حدود 35 تا 85% سنسیتیویتی و 95% اسپسیفیسیتی می داشته باشه. روتین یورینری کلچر در نزد مریضای اکیوت انکامپلیکیتد سیستایتس توصیه نمی گرده. اما اگر مریضا یورینری سیمتوم داشته باشند اما لوکوسایت استریس در نزد مریضا نگاتیو باشه، در نزد از این مریضا کلچر یورین توصیه می گرده. از نقطه نظر سوسپتیبیلیتی مقابل انتیبیوتیک در ایالات متحده امریکا ایکولای در حدود 30% رزیستن مقابل امپیسیلین و سلفونامید و در حدود کمتر از 5% رزیستنس مقابل نایتروفرونتین و فلوروکوینولون دیده شده می باشه. البته استاف ساپروفیتیکوس در حدود 3% واقعاتش رزیستن مقابل بکتریم، البته رزیستن مقابل نایتروفرانتین و سپروفلاکسیسین کم می باشه. در تداوی مریضای اکیوت انکامپلیکیتد سیستایتس معمولا شارت کورس آف تریتمنت ترجیح داده میشه. معمولا تداوی چویس نزد مریضا بکتریم دبل استرین 160 over 800 میلی گرم بی آی دی برای 3 روز می باشه. همچنان نایتروفرانتین 100 میلی گرم بی آی دی برای 5 روز در نزد مریضا توصیه می گردد. اکیوت یوریترال سندروم وقت گفته میشه که خانم ها معمولا سیمتوماتیک بوده، یعنی دیسیوریا و فریکونسی آف یورینیشن می داشته باشند. البته میدستریم کلچر در نزد مریض ها کمتر از 10 to 5 کلونی فارمینگ یونیت پر ml of یورین می داشته باشند. همچنان مریضایی که پیویوریا و سیمتوماتیک می باشند بیشتر از 10 to 2 کلونی فارمینگ یونیت پر ml of یورین مثبت می باشه. تداوی اکیوت یوریترال سندروم مثل تداوی uncomplicated urinary tract infection می باشه. اکیوت کامپلیکیتد سیستایتس بیشتر در مریضایی دیده میشه که اناتومیک و یا متابولیک ابنورمالیتی می داشته باشند، مثل مریضای پولیسیستیک کدنی، سالیتری کدنی، ترانسپلانت کدنی، همچنان مریضایی که متابولیک ابنورمالیتی مثل دیابیتیس، کرونیک رینال فیلر، اندوولینگ کاتتر، نوروجنیک بلیدر و همچنان در اشخاص حامله و ریکرنت یورینری تراک انفکشن دیده میشه. ایکولای در حدود 30% واقعات به حیث عامل مرضی در نزد مریضا شناخته شده می باشه. البته از نقطه نظر سریریات مریضای اکیوت کامپلیکیتد سیستایتس سمپل UTI همراه با سیستایتس و یوروسپسیس و حتی سپتیک شاک هم می داشته باشند. برای مریضای اکیوت کامپلیکیتد سیستایتس یورینری کلچر توصیه می گرده. البته مقدار باکتریا در کلچر از این مریضا بلند بوده، یعنی بیشتر از 10 to 5 کلونی فارمینگ یونیت پر ml of یورین می باشه. عامل مرضی در مریضای اکیوت کامپلیکیتد سیستایتس بیشتر پروتیس، کلیبسیلا، سویدوموناس، سیریشیا، همچنان انتروکوکسای، استافیلوکوکسای و فانگل و همچنان ایکولای می باشه. تداوی مریضای اکیوت کامپلیکیتد سیستایتس شامل فلوروکینولون، سفتازیدیم، سفپین، استریونام، امپنم می باشه. دوریشن تداوی در نزد مریضا 7 تا 14 روز می باشه. بعضی ها هم کلچر دوباره از این مریضا را بعد از ختم تداوی هم توصیه می کنند. همچنان باید به خاطر داشته باشین در حدود 27% خانم های جوان متعاقب اکیوت سیستایتس ریکرنت یورینری تراک انفکشن در نزدشان دیده شده میتونه.
البته در نزد از این مریضا کلچر یورین توصیه می گرده. relapse of urinary tract infection وقتی گفته میشه که the same عامل مرض به بار دوم مریضا را معوف بسازه که این حالات به نام complicated urinary tract infection یاد میکنن. recurrent urinary tract infection میتونه که انتانات مختلف به دفعات مختلف مریضا را معوف بسازه. در قسمت uncomplicated pyelonephritis باید به خاطر داشته باشین که مریضا مثل سیستایتس نزد شما مراجعه میکنه و همچنان نزد مریضا فلانک پین و تندرنس، همچنان سیویر ایلنس یعنی مریضا میتونه تب، لرزه، دلبدی، قیات و دردهای شدید بطنی داشته باشند. همچنان در نزد از این مریضا گرام نگاتیو باکتریمیا هم دیده شده میتونه. همچنان در تشخیص acute uncomplicated pyelonephritis کلینیک و در یورین انالیز از این مریضا پیوریا، همچنان white blood cell cast، یورین کلچر بیشتر از 10 to 5 colony forming unit per ml of urine در 80% واقعات دیده شده میتونه. تداوی از این مریضا برای 2 هفته شامل باکتریم یا فلوروکوینولون و یا آیوی ترد جنریشن سفالوسپورین یا استرینام و امینوگلایکوزاید می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین در تداوی مریضای uncomplicated pyelonephritis اگر بعد از 3 روز هنوزم مریضا سیمپتوماتیک می باشن، نزد از این مریضا اولتراسان و کت اسکن توصیه می گرده تا ابسترکشن و ابسس در نزد مریضا رول اوت گردد. UTI در نزد مردا بیشتر در اشخاص مسن یعنی اشخاصی که پروستاتیک هایپرپلیژیا و یورینری ترک اینسترومنتیشن می داشته باشند دیده شده میتونه. از نقطه نظر تشخیص در نزد از این مریضا هیستوری و همچنان یورین کلچر 10 to 3 colony forming unit per ml of urine سنسیتیویتیش در حدود 97% می باشه. معاینات بیشتر در نزد از این مریضا اکثرا توصیه نمی گرده. تداوی مریضایی که سیمپل uncomplicated cystitis می داشته باشند میتونین که از باکتریم و یا فلوروکوینولون برای 7 روز استفاده نمایین. مریضایی که complicated cystitis می داشته باشند از فلوروکوینولون برای 2 هفته استفاده می گرده. مریضایی که باکتریال پروستاتیتس می داشته باشند از کوینولون 6 تا 12 هفته توصیه می گردد. یورینری کاتترایزیشن UTI در شفاخانه ها بلند می بره. هر روز یورینری کاتترایزیشن increase by 5% چانس یورینری انفکشن بلند می بره. البته یورینری کاتتر در حدود 40% نوزوکومیال انفکشن تشکیل میده. عامل مرضی اکثرا در نزد مریضا گرام نگاتیو باکتریمیا می باشه. تشخیص از این مریضا بیستان هیستوری و همچنان در یورینری کلچر 10 to 2 colony forming unit per ml of urine می باشه. سبب عمده و یا عامل عمده مرض شامل ایکولای، پروتیوس، انتروکوکسای، سویدوموناس و همچنان انتروباکتریاسی و کاندیدیا می باشه. در تداوی کاتتر اسوسییتد یورینری ترک انفکشن در اشکال مایلد تو مادریت اورال کوینولون 10 تا 14 روز توصیه می گرده. در اشکال سیویر انفکشن آیوی و یا اورال 2 تا 3 هفته انتیبیوتیک توصیه می گرده. مریضایی که اسیمپتوماتیک باکتریوریا می داشته باشند معمولا ایجاب تداوی را نمی کنه. مریضایی که اسیمپتوماتیک باکتریوریا می داشته باشند معمولا در نزدشان ایجاب تداوی نمی کنه. اما مریضایی که حامله می باشند و یا رینال ترانسپلانت می داشته باشند و یا مریضا ضرورت به انسترومنتیشن می داشته باشند در نزد از این مریضا ایجاب تداوی را همراه با انتیبیوتیک می کنند. خانم هایی که حامله و همچنان اسیمپتوماتیک باکتریوریا می داشته باشند از تداوی نایتروفرانتوین 100 میلی گرم بی آی دی برای 5 تا 7 روز و یا آگمنتین 500 میلی گرم بی آی دی
و یا 250 میلی گرم TID برای 7 روز نزد مریضا توصیه می گرده. همچنان فوسفامایسین 3 گرم پیو برای 1 روز در نزد مریضا کفایت می کنه. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.